اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. خدا را شکر هزار بار که یک بار دیگه توفیق میلاو شد خدمت شما عزیزان بایم مطالبی درباره که موضوع از موست گناه شناسی مطالب بیان کنم. قرآن مجید میگه یا ایتها النفس المطمئنه ارجعی الی ربک راضیه مرضیه. بهترین هدف انسان ها، بهترین و کلانترین هدف انسان ها ایه که از دنیا که وقتی کوچ مونه، وقتی از دنیا موره، باید با قلب راضی، با دل آرام و اطمینان کسته از دنیا بوره. لذا موضوع از ما درباره گناه شناسی بود که در دیروز در خدمت شما درباره گناهان ما مطالبی عرض کردم که اگر مو حقیقت گناه را بفهمی، اگر مو گناه را بشناسی، طرف گناه نموریم. عزیزان من، برادران من، ماه مبارک رمضان بهترین فرصتی است که ما شما نسبت به گناه ها یک شناختی پیدا کنیم. نسبت به یک گناه، نسبت به گناهان باید ما یک معرفتی داشته باشیم، مانند اهل بیت علیهم السلام که گناه نمیکردن. چرا؟ به خاطر از اینکه عرض کردم که اهل بیت حقیقت گناه را خبر بود. ما اگر حقیقت گناه را متوجه شونیم، ما اگر گناه را بشناسیم، متوجه میشیم که گناه مانند یک آب نالی است، گناه مانند یک زهر است که انسان زهر نمخوره، آب نالی را انسان اوچی نمونه. گناه هم که است امیتر است. عزیزان من، برادران من، دیروز یکی از گناه های بسیار بزرگ که سوسایتی ها، معاشره ها، افراد ها در از این گناه مبتلا هست در خدمت شما ما بیان کردم و او گناه دروغ بود که اگر در سوسایتی و در اجتماع فرهنگ دروغ جور شد، یک فرهنگی جور شد، فرهنگ دروغ، معاشره و فرهنگ دروغ باشه، مشکلات زیاد میشه، هم مسائل خانوادگی زیاد میشه بین زن و شوهر، هم در بین گروه ها، هم در بین افراد اجتماع ای مشکلات مایه. امروز یک حقیقت گناه دیگر باید بفهمیم که در ماه مبارک رمضان علما و عرفا بسیار طرفش توجه داده که این گناه باید در منی زندگی از ما شما نه، خصوصا در ماه مبارک رمضان و در این شبها و بالخصوص اسپیشلی در شب قدر که است ما نباید این گناه را انجام بدیم. اگر ما توجه کنیم که در شب قدر این کلانترین گناه دامنگیری از ما نشنه، باور کن مشکلات حل میشه، انسان بسیار سکون پیدا مونه، انسان بسیار آرامش پیدا مونه. لذا حضرت آیت الله مظاهری بزرگوار، استاد اخلاق، عارف بالله، اشی سوال میشنه که در بهترین عمل در زی شبها چی است؟ بهترین عمل در شبهای قدر که است چیه؟ ای بزرگوار و دیگه علما ایر میگه که علمای اخلاق خصوصا که در زی شبها بهترین عمل توبه از گناه ها هست. یک حالتی برای انسان در زی شبها پیدا شونه که از رفتار خو و از حالتی گذشته و از کارهای گذشته که انجام داده، چی دیروز چی یک لحظه پیش انجام داده، از او یک حالتی پیداش نمونی وجود انسان. توجه کن، یک حالت خجالت زده، یک حالت شرمندگی منی انسان پیداش نسبت به گناه های خود، یک حالتی پشیمانی منی وجود انسان باید پیدا شونه. باز مگو موضوع گم نشنه، امروز ما میخواهیم کلانترین گناه را که از دروغ هم که است کلانترین گناه هسته ایره میخواهیم بیان کنم. لیکن برای ازی شما عزیزان من، برادران من، کدمه که همراه هستین تا آخر باشین، تا استیپ بای استیپ که موری مطالب توجه شونه و مطالب فهمیده موشه انشالله. و اونایی که در ادلیت برادرانم شیشتن، اونها هم در دقت باید گوش کنه. لذا در مرحله اول در این شبها علما ایر میگه که یک حالتی منی انسان پیدا شونه، یک حالتی پشیمانی منی انسان پیدا شونه، یک حالتی خجالتی منی انسان پیدا شونه، یک حالتی شرمندگی در دربار پروردگار عالم پیدا شونه که خدایا ما حالتی پیدا شده که ما دیگه گناه نمونم، خدایا ما دیگه از گناه اجتناب مونم. و آیت الله مظاهری استاد بزرگوار ایر میگه که اگر این حالت در این شبها
در شبهای قدر همراه اشک باشه، همراه گریه باشه، همراه یک قطره اشک، یک قطره عزیزان من. مهم حالت است، مهم او اندرونی قلب انسان است که انسان میگه خدای ما در دربار تو هم، خدای ما در مقابل است تو هم. اگر همراه یک قطره اشک شونه، از او بعد پروردگار عالم بسیار یک لطف و کرمی خاص مونه در شبها، خاصا در شبهای قدر. از او بعد اگر این حالتی من انسان پیدا شد، خدا شاهده، خدا بسیار خوش داره، خدا بسیار کسته این حالت را خوش داره، خدا بسیار زیاد حالتی تواضع را کسته خوش داره. و دمنی روایات است این حالت را که انسان در یک شبها بری پیدا کنه، در یک خلوت، در یک اتاق بره که خدای خو خلوت کنه، خدای ما گناه کردم، ما تهمت زدم، ما مختلف گناه ها کردم، سر به سجود بره، خدای ما رو ببخشو. اینمی حالت را ثواب شیر به خدا قسم خبر نداره، روایات کسته مگه این حالت را کس خبر نداره بجز پروردگار عالم و بجز اونایی که علم پروردگار عالم که چی متصل است. خدا عزیزان من، خدا دوست داره که انسان بهشتی شونه. در قرآن در مختلف جاها هم ده که خدا میخواه که انسان بهشتی شونه. کلا فرهنگ قرآن در منی آیات و منی آیاتی مختلف قرآن اگر تو کنی، فرهنگ قرآن میه که قرآن میخواه انسان بهشتی شونه. قرآن میخواه انسان که خدا هشتی کنه. قرآن میخواه که انسان که خدا رابطه خو مستحکم کنه. خدا میره میخواه زنی من. سوال مرحله دومی سخنرانی میه که سوال چیکار کنی که بهشتی شونی؟ سوال چیکار کنی که خدا آشتی کنی؟ در قدم اول گذشته ها را عزیزان من باید صاف کنیم. گذشته ها را باید ماضی که هر چی کار کردیم او آلودگی را باید رفع کنیم، او آلودگی را باید از بین ببریم. دل را این مهم است، دل را مهیا کنیم برای رحمت الهی که شامل حال شونه، یعنی رحمت شامل حال دلها شونه. دلها باید پاک شونه. القلب حرم الله، القلب حرم الله. وقتی که دل مهیای رحمت پروردگار عالم شد، دیگه گناه دو دل نمایده، دیگه گناه دیگه جای نداره در منی وجود انسان، دیگه گناه نمایه انسان دربار بگیره. لذا دل باید آماده باشه، دل باید آماده باشه، قلب را باید آماده کنیم. دازی شبها و بخصوص شبهای قدر اول کار که باید انجام شونه امی است عزیزان من که دل را آماده کنیم که پذیرش لطف و رحمت الهی شونه. و استاد محترم مگفت که در درس خو این کار که دل را که میخوای آماده کنی بجز از راه توبه نیه، بجز از راه توبه نیه. ما باید در این ماه، در این شبها طرف توبه بسیار زیاد متوجه کنیم، بسیار زیاد باید توجه کنیم. ما در خدمت شما گفتم این بسیار مهم است که یک حالت خجالت زده، یک حالت شرمندگی، یک حالت پشیمانی، یک حالت افسردگی که است من انسان پیدا شونه. وقتی که انسان منی حالت چی خوب توجه کنید، منیش یک افسردگی پیدا شد نسبت به گناههای خو، یک شرمندگی نسبت به گناههای خو پیدا شد، یک حالت پشیمانی وقتی پیدا شد، علما میگه آهسته آهسته انسان تصمیم میگیره که دیگه گناه نکنه. در قدم دوم انسان تصمیم میگیره که گناه نکنه و اینمی است توبه. معنی توبه اینمی است زنی من. توبه کدام شاخدوم نداره. توبه یعنی امی که انسان من پشیمان شونه ما فلان کار کردم، خدای غلط کردم. از او بعد انسان خود به خود خدا توفیق میده که انسان تصمیم بگیره و گناه نکنه. این خدا توفیق میده. لذا این صورت حال باید پیدا شونه. وقتی این صورت حال پیدا شد در شبهای قدر، وقتی ما قرآن را برای سر خوشتم، وقتی ما دعای جوشن کبیر خواندم، وقتی که ما دیگه دعاها را خواندم، چند برابر میشه و ثواب زو، چند برابر میشه. یک وقت است انسان عمل از قرآن از سر خو گرفته، حالتی منش پیدا نشده، یک عاجزی و انکساری و پشیمانی ما بینش پیدا نشده. او قرآن که در سر خو میگیره او ثواب داره،
لیکن او حالتی که من انسان پیدا شونه قد خود انسان همونج دمونه اجتماع ششته یک خلوتی کنه خدایا ما دیگه گناه نمونم او ثوابش بیشتر است. لذا علما میگه که ما در محضر پروردگار عالم قرار داریم، ما در محضر رسول خداوند متعال قرار داریم، ما در محضر اهل بیت علیهم السلام قرار داریم. قرآن هم میگه که وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. هر کاری که است که میخوایی انجام بدی، اما توجه داشته باش که در محضر پروردگار عالم هستی، در محضر انبیا، در محضر رسولش هستی، در محضر امام زمان علیه السلام هستی. وقتی که ما در خود در محضر پروردگار عالم خیال کنی، در محضر امام وقت خو خیال کنی، در محضر رسول خدا محبوب هست، بهترین محبوب خداوند متعال خود قرار بدیم و من از انکساری که پیدا شد باور که نزانی من پروردگار کمک مونه. ما باید ایره آگاه باشیم که در محضر ولایت قرار داریم. در محضر ولایت شیعه یکی از عقاید چینمیه که بگم ما در محضر پروردگار عالم هستم، ما در محضر امام وقت هستم، امام زمان را حاضر و ناظر بر کارهایش خو کسی باید بدانه که امام زمان حاضر است، امام زمان مرا توغ مونه درو. در شبهای قدر باید متوجه باشه که امام زمان مرا درو توغ مونه و انسان در او محضری که خود خوره یک احساس شرمندگی کنه باور کن در شب قدر لطف الهی شامل حال شی مشنه. این مو باید توجه داشته باشیم که یکی از عقاید مسلم شیعه میه که امام زمان تسلط وجودی از او بر دلهای از مو هسته. لذا ما دل خور باید آماده کنم، دل خور پذیرش تسلط وجودی پر امام زمان باید ما برای از آماده کنم از زن من. باید توجه داشته باشم که در شبهای قدر در این شبها امام زمان حاضر است. لذا هرچی گناه ما کدوم، هرچی معصیت کدوم، ما باید در مقابل ازی بزرگوارها خاصا در مقابل پروردگار عالم ما باید عاجزی را کسته امو عذر خور کسته پیش کنم. خدایا ما عذر خود پیش منم. باز مگم از زنی من توجه کنین او حالت مهمه. یک انسان ممکنه کلانترین بوغا بزنه، جیغا بزنه، ناله هایش بلنشنه، دیگار اذیت کنه، دیسترب کنه. او مهم نیه. مهم یک قطره از چیم او دیده بور شده هسته، لیکن پس پوشی او حالتی که خدایا ما دیگه گناه نمونم، ما دیگه معصیت تو کسته نمونم. این حالت که انسان مابینش پیدا شد عالمای طرفی اصلی موضوع که امروز که بالاترین گناه را که در خدمت شما میخوایم بگم او ای است از زنی من. بالاترین گناه، از دروغ هم بالاترین گناه است، از شراب هم بالاترین گناه است، از زنا هم که است بالاترین گناه است. محققت گناه را باید بفهمیم. او ایه که منی انسان یک حالتی پیدا شونه که بجای تواضع کنه، تضرع کنه، خجالت زده شونه، مگه خدا مر نمیبخشه. ما بسیار گناهکار هستم، ما بسیار معصیت کار هستم. اصلا واقعا نمشنه که انسان در یک جای برسه و از خدا امید خو کنده کنه. نه زنی من در این شبها خصوصا در شبهای قدر کلانترین چیزی که ما باید طرفش توجه کنی او رحمت الهی است. اگر ما در این شبها منی ذهنی اسمه ای باشه که خدایا تو مرا نمیبخشی، واقعا از خاطر از اینکه ما بسیار گناهکار هستم، ما کسی بسیار معصیت کار هستم، ما اینی کار را کردم، ما اونو کار کردم، ما توهینی مردم کردم، ما غیبت ها کسته کردم. نه عزیزانی من، اگر این حالتی من انسان پیدا شد در مقابل حالت تضرع، اینمی حالت و اینمی ناامیدی و اینمی یأس بسیار کسته انسان را ناامید کی مونه و اینمی در نظر علما، در نظر روایات، حتی در نظر اهل بیت علیهم السلام کلانترین گناه است. یک داستان در خدمت شما بگم. یکی از سران هارون الرشید ماه مبارک رمضان بود، روزه نمی گرفت. دیگه وزیر ماد یا رفیق شی بود که فلانی تو چرا کس روزه نمیگیری؟ گفت ما چرا روزه بگیرم؟ ما اینقدر گناه کدوم که تقریبا 60 نفری از سادات را، یعنی سیدا را ما کشتم. من خدا نمو بخشه.
ما بسیار گناهکار هستم، ما روزه بگیرم روزه نگیرم هیچ فرق نمونه. این راوی میگه که خدمت موسی بن جعفر علیه السلام امام موسی کاظم علیه السلام رسیدم، قضیه را گفتم. امام موسی کاظم علیه السلام بسیار ناراحت شد. بعد فرمود که این حالتی که برای یزید پیدا شده گناهش بالاتر از کشتن یان 60 نفر سادات است. امی حالت ناامیدی که پیدا شده او 60 نفر سادات را که کشته، اولاد پیامبر را که کشته، این حالت ناامیدی که من یزید پیدا شده این گناهش کلانترین گناه است. لذا عزیزان من لا تقنطوا من رحمت الله ان الله یغفر الذنوب جمیعا. باید در این ماه مبارک رمضان از رحمت خدا ناامید نشیم. قرآن هم میگه ولا تیأسوا من روح الله. از رحمت خدا چرا شما ناامید میشین؟ انه لا ییأس من روح الله الا القوم الکافرون. از رحمت خدا مایوس نشین مگر اینکه اونهایی که در سرحد کفر برسه. کافرها از رحمت خدا ناامید میشنه، اونهایی که ملحد هستن از رحمت خدا ناامید میشنه. شما خو الحمدلله از پیروکارهای امام علی علیه السلام هستی، موز پیروکارهای امام موسی کاظم علیه السلام هستی که یک نفری که 60 نفر سادات در او کشته. امام میگه که این حالتی که پیدا شده ناامیدی که میگه روزه نمیگیرم مر خدا نمیبخشه ما اینی قتل ها را کدوم، این حالت از او 60 نفر که است بیشتر است عزیزان من. لذا از رحمت خدا باید ناامید نشنیم، از رحمت خدا باید ناامید نشنیم. جابر بن عبدالله انصاری نقل مونه که یک زنی نزد پیامبر آمد و عرض کرد یا رسول الله، زنی که فرزندی از خود کشته آیا فرصت توبه داره؟ پیامبر فرمود قسم به خداوند یعنی قسم به خدا که جان محمد در قبضه قدرت از او است، اگر این زن 70 پیغمبر را که است بکشه نباید از رحمت خدا ناامید شونه، باید پشیمان شونه، باید مابین خو حالت تضرع پیدا کنه، مابین خو پشیمانی پیدا کنه، یک خجالت کس پیدا کنه، تصمیم خدا شیر میده، اراده خدا میده، شیر تحویل شی میده، توفیق شی میده که دیگه او گناه نکنه. به واقعا رسول خدا میگه که دری توبه واز است، دری توبه یک قدر باز است که از مشرق تا مغرب دروازه توبه واز قص کلان امو فاصله شی است. لذا عزیزان من چرا ما شما در این ماه مبارک رمضان، چرا ما شما در این شبهای قدر، در این شبهای بزرگ ما از رحمت خدا ناامید شدیم؟ لازم نیست عزیزان من، برادران من که ما در یک اتاق جای نماز آوار کنم، یک تشریفاتی کنم که ما درو میخواهیم نماز در مقابل خدا. نه، در یک اتاق بشی سر خو برای بالیش داشته یک فکری کنم خدایا ما گناه کردم، خدایا ما دیلی فلان بنده را میده کردم، خدایا ما فلان کاری زشتی انجام دادم، خدایا ما فلان کسی کینه کردم. یک حالتی ما بین خو انسان پیدا کنه. رسول خدا میگه که 70 پیامبر را اگر این زن که اولاد خود کشته اگر باید توبه کنه توبهش که بخشیده میشه. عزیزان من، برادران من، شما جوانهای عزیز از ما سوال مونین که ما اینی گناه را کردیم اونو گناه را کردیم. ما شما را خدمت شما عرض منم، خصوصا مردمی استرالیا، جوانهای استرالیا، خدای نخواسته ایگو قد رفته باشین یک شیطان بازی داده باشه، یک قطره شراب را خورده باشین، خدای نخواسته ایگو جای زشت و پستی رفته باشین، فرصت شمرده ده خدا، زندگی شمرده ده ماه مبارک رمضان که درک کنین درو با این طرف توبه. ناامید نشین که ما یک قطره شراب را ما ده گلون خو کسته کدوم. نه زنی من، بیا توبه کسته کن. توبه شدت محبت پروردگار عالم به مخلوقاتش اینقدر زیاد است که یک داستان در خدمت شما بگم واقعا چقدر شیرین ای داستان. یک نفر آمد در خدمت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم، اما محبت پروردگار عالم را انسان متوجه مشنه که خدا چقدر کد انسان محبت داره، چقدر خدا انسان را خوش داره. اما خدمت رسول گرامی اسلام یک خلطه هم در امرایشی بود. خلطه را که استماعی گیر رسول خدا واز منه توق منه که رسول خدا مابین چی دودنه امزی چغوکای ریزه است، پرنده های خوشنمایه.
داستانم گیر رسول خدا میگه ما میخواستم که تو ملاقات کنم، این چغوک را چوچای شیرکست دیدم خوش آمد، گفتم برای تو هدیه بیارم. لیکن ای رسول خدا وقتی که ما اینا رو من خلطه انداختم و درو میمدم ای کیزی چغوکا دنبال چغوکا میمد. اینقدر شدت محبت مادر نسبت به اولاد خو زیاد است که ما هر جایی که آمدم ای درو میمد. آخری ما مجبور شدم خلطه را واس کردم که این چوچای خوب بره. لیکن مادر از چغوکا پرنده آمد منیز و خلطه شیشت. یعنی محبت از چغوک مادرشی نسبت به اولاد خود ای را آماده کرد که منیز قفسه یا منیز خلطه خود قید کنه. رسول خدا وقتی ای را میشنوه عزیزان من بسیار منقلب میشنه، ناراحت میشنه، میگه که واقعا خداوند متعال 70,000 گناه نسبت به انسان ها، نسبت به بندگان خو امزی پرنده که مادرش که زیادتر محبت مونه، محبت چی زیاد است. لذا کلانترین گناه نمیه که ما ای محبت و لطف و رحمت الهی را دهی شبها ما متوجه نشتم و ناامید شدم از مادر یزو پرنده ها که خود خماد دقیق منیزو خلطه انداخت که تا همراه اولادهای خوب باشه. عزیزانی من، سروران عزیز، او از او که در 70,000 گناه بیشتر است از محبت یزو پرنده نسبت به یزو اولاد خو. مو توجه کده باشیم عزیزانی من، خدمت شما قبلا هم گفتم که خداوندی متعال فیضی علی الاطلاق است، فیاض است. خدمت عزیزان ما چندین بار گفتم، جایش یمی است که امروز ما بازم این نکته رو بگم. نباید شما اعتراض کنین که یک چیز تکراری گفتم، یک جمله ریزه تکراری مگم. او یکی وقتی ما سوره الحمد میخوانی توجه کنین، بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، الرحمن الرحیم. خداوند متعال که رب است، خداوند متعال که تربیت کننده از ماست. رب یعنی تربیت من ما شما را، مربی از ما شما است. بهترین صفتی پروردگار عالم را اینجینم نگفته که الحمدلله رب العالمین القهار الجبارین، نگفته صفت قهاریت چی نورده، گفته الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم. الرحمن است. در این ماه مبارک رمضان شما باید کوشش کنیم عزیزان من که این رحمتی پروردگار عالم شامل حال از ما شونه و شامل حال شده میه که ما گفتم قلب خو ما باید آماده کنیم. ما باید امو وجود خورا مهیا کنیم که رحمت الهی را، لطف الهی را او را پذیرش کنه. البته چیزی که مهم است عزیزان من، نکته‌ای که بسیار مهم است که در خدمت شما دی روزم گفتم که در دعای شعبانیه امام علی علیه السلام که از رسول خدا پرسان کرد که در ماه مبارک رمضان بهترین عمل کدام است؟ آیا بهترین عمل تلاوت است که بهار تلاوت قرآن ماه مبارک رمضان گفته مشنه؟ آیا بهترین عمل در شبها ایه که انسان دعاها، نمازهای قضایی و مختلف دعاها را بخوانه، زیارتها را بخوانه؟ اینها هسته، اینها در جای خو. لیکن رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمود ای علی امشب در این ماه مبارک رمضان خصوصا در شبهای قدر ایه که انسان گناه نکنه. یک شخص آمد در خدمت امام سجاد علیه السلام گفت یا امام ما گناه را ترک نمیتونم. امام یک دو کلمه وقتی گفت دید که باور نمونه و ای از گناه دور نموشه. بعضی از خواهرها از ما سوال پرسانه که شوهر ما نماز نمیخوانه، شوهر ما شراب مخوره، جنگ و جدل منم، هیچ کار نموره. یک رای حل چی امام سجاد علیه السلام گفته، امروز در خدمت شما میگم. امام دید که واقعا این نفر اگر میر ما وعظ و نصیحتی گفته فارسی زبان ها گنده حرفها بزدم این قبول نمونه، بیا که ما یک جمله ای را از لحاظ از رای عاطفی باید بایم. لیکن امام
علیه السلام او شمور یاد میده زنی من، او شمور یاد میده. امام گفت که در جای بر که خدا نباشه، در جای بر خدا نباشه. این گفت امکان نداره یا امام، امکان نداره که ما در جای برم که خدا نباشه. امام باز یک قدم پیش رفت، دید که درو قبول نمونه. امام گفت گناه مونی، لیکن از نعمت خداوند متعال استفاده نکو، استعمال نکو نعمت پروردگار عالم را. از رای عاطفی وارد شد. ای را متوجه دلاو کت که تو که چیشم کی گناه مونی این نعمت پروردگار عالم است. تو که دستها کی گناه مونی این نعمت های پروردگار عالم است. ای بنده خدا متوجه شد، توجه پیدا کرد که واقعا دیگه چاره ای نیه که ما باید گناه انجام ندم. دمونه دعای کمیل مو میخوانی عزیزان من، ولا يمكن الفرار من حکومتک. خدایا ما از حکومت از تو فرار نمیتونم، در هر سر دنیا ما بروم خدا حکومتی از تو است، زمینی از تو است. به قول یزو بزرگوار حضرت امام رحمت الله علیه که این محضر ما این عالم خدا است، در عالم خدا معصیت نکنیم، گناه نکنیم. مهم ای است عزیزان من که ما خدا را درک کنیم، ما نبیش درک کنیم که حاضر است. از کلانترین نکته‌ای که امام وقتی از ما او حاضر است. وقتی که ما سوره نانزلنا را میخوانیم، نانزلنا فی لیلة القدر و ما ادراک ما لیلة القدر، لیلة القدر خیر من الف شهر تنزل الملائکه و الروح. ملائکه و روح که نازل مونه پروردگار عالم. و ما در خدمت شما شاید یک سالهای گفته باشم تنزل استمرار داره. استمرار اینی داره که هر ماه، هر سال ماه مبارک رمضان این ملائکه نازل میشه، روحا نازل میشه. خب کجا نازل شونه اینها چیزهایی هستن ملکوتی. ملائکه ملکوت است، از ملکوت در اومایه. ارواح ملکوت مایه. اینها برای زمین مادی نازل شده نمیتونه، تنزل نمیشه نازل شونن. برای از یک دل و یک قلب پاک میخواه که قلب امام زمان علیه السلام است و قلبهای مؤمن که قلبهای خو آماده کنه که ملائکت الله نازل شونه، ملائکت الله نازل شونه. لذا عزیزان من امروزی که در خدمت شما مطالبی که عرض کردم کلانترین گناهی که ما شما را خصوصا در این ماه اگر خدا نخواسته گرفتار شدیم، اگر خدا نخواسته ما شما را گرفت، او است ناامیدی. ناامیدی کفر است، واقعا مایوسی کفر است، یأس از رحمت پروردگار عالم کفر است. ما در تاریخ مینگرنی بسیاری از داستانها را، بسیاری از واقعات را که انسان امی که توجهی به رحمت الهی کده، امی که توجهی به مغفرت الهی کده، بخشیده شده. عزیزانی من، برادران من، مانند زود زمان حضرت موسی علیه السلام که داستانی معروفی که چندین بار شاید شنیده باشین که در زمان حضرت موسی علیه السلام بارش نمیشد، خوشسالی بود. خدایا گفت مردم آمد گیر نزد حضرت موسی علیه السلام که بارش نمیشه، قحطسالیه، جانورها از درو از بین موره، طفلهای معصوم آو میخواه، نان میخواه. امام حضرت موسی علیه السلام رفت گیر نزد پروردگار که ای خدا باران خو کس نازل کو، باران خو نازل کو. خدا گفت که در بین جمع تو یک گناهکار است و گناهکار باید از جمع شما بوره، از محله بوره. باید جمع کرد حضرت موسی، تمام افرادها را جمع کرد. گفت عزیزان من، برادران من، خداوند متعال از خاطر یک گناهکار درو باران کسته، بارش درو رهی نمونه برای از شما نعمت بارش را. و گناهکار باید از جمع باید بوره، و گناهکار باید از محفل از ما باید بوره. دو اونمون جزانی من یک حالتی برای از گناهکار پیدا شد. گفتم نه حالتی، خدایا تو آبروها را حفظ بونی، تو عزت را حفظ بونی. ما اگر از منیزی جمع بال چونم، ما اگر از منیزی اجتماع بال چونم، آبروی از ما موره، عزتی از ما موره. خدای ما امینجی از توبه منم، ما امینجی پشیمانی ناامید نشد، بال نشد که خدای واقعا اگر تو بارش رای نمونی از خاطر از ما رای نمونی درو،
از خاطر از مرا نمونی. لذا عزیزان من اونمون دیدی که بارش آمد، حضرت موسی حیران شد، مردم حیران شد که خدایا موخ از منیزی جمع دیدی یک نفرم بال نشد. خدا گفت که ای موسی به خاطر اونمزو گناهکار ما بارش را که نازل کردم. خدایا چی شد؟ چیکار کرد؟ گفت بنده از ما که از ما آشتی کرد و ما بسیار زود یا سریع الرضا هستم، ما بسیار زود راضی میشم از بنده های خود، فقط یک قدم باید. گفت ای خدا مش نه که تو او بنده را که معرفی کنی که او بنده کی است که ما بور واقعا تو کنی که چطور موافق است. گفت ای موسی او زمانی که او گناهکار بود، او زمانی که معصیت کار بود، ما اونجی او تیمور معرفی نکردم، نشان ندادم که فلان بنده از ما گناهکار است. حالی که او بنده حقیقی از ما شده، ما او را باید برای تو معرفی کنیم که ماضیش اینی تر بود، اینی گناهکار بود. شما تو که چقدر ما خدای مهربان داریم. میخوانین مدعا بسیار خوب میخوانه که چرا تو ای شکست دل خدا نمی کنی، خدای مهربان را صدا نمیزنی. خدا بسیار مهربان است. مانند از او گناهکاری که انسان واقعا این روایات را و این داستانها را انسان توغمونه، انسان رحمت خدا را میگنه که واقعا عجیبه. در عالم محشر که او بنده خدا را فرشتگان که زنجیرها بسته که در طرف جهنم در او مبرشیره، پشت سر خو نگاه همونه دمصد فرشتگان که حساب کتاب تو تمام شد، تو از جهنمیا هستی، چرا پشت سر خود رو توغمونی؟ دیگه تو امیدی باید نداشته باشی. مگه درست ما گناهکار هستم، درست ما معصیت کار هستم، درست است که ما در دنیا خدا را فراموش کردم، خدای مهربان را فراموش کردم. لیکن از علما شنیده بودم که خدا بسیار رحیم است، خدا بسیار کریم است. رحمت خدا کریم هم کرامت پروردگار علم در جوش مایه. مگه فرشتگان بنده خورما بخشید به طرف بهشت ببرید. در منی قبر انسان را که وقتی میل رشته‌دارها، دوستان، اولادها، تمام اقارب، رشته‌دارهای اول درجه اول که اله میده انسان را موره، انسان از تنهایی و وحشت که قبر در وحشت مفته زرترق است، یک صدا مایه از زن من که ای بنده از من وحشت نکن. تو کی هستی؟ میت مگه تو کی هستی؟ مگه ما خدای تو هستم، ترسیده همراه تو ما هستم. انسان چقدر پشیمان شده او وقت که خدایا ما از نعمتهای تو استفاده کرده گناه کردم، ما از امزی دستها که تو مرا نعمت داده دی ما گناه کردم، ما کدم زی زبان خو که تو نعمت داده بدی ما گناه کردم، ما تو فراموش کردم در دنیا. لیکن آلی در قبر، تاریکی قبر، تو هم دی مرا یاری منی. عزیزان من این ماه توبه است. این ماهی است که ما طرف گذشته خو باید توجه کنیم که ما چه کارهایی انجام دادم و کلانترین چیز ای که امروز در خدمت شما گفتم، کلانترین گناه توخکین ای شما را کسته نکره، ای دمونی وجود شما پیدا نشنه و او ناامیدیه. از رحمت خدا ناامید نشنی. حجاج بن یوسف که هزارها شیعه را قتل کدک به خاطر چی بود؟ از من به خاطر ازی بود که ناامید شد، از رحمت خدا ناامید شد. عمر سعد از رحمت خدا ناامید شد، یزید از رحمت خدا ناامید شد و از تمام کده کلان ابن ملجم در این روزه ها که در او منصوبه بندی مونه که امام مظلومی از موره به شهادت برسندن، تقریبا از رحمت خدا ناامید شده بود. اگر از رحمت خدا انسان ناامید نشنه، انسان را پروردگار عالم یک توفیقی میده که دیگر طرف گناه نره از زن من. لیکن انسان اگر در گناه ها مبتلا شد، گناه به گناه کد، مغفرت الهی را کنارشت
لطف الهی را کنارش طوری میشه که امروز من تاریخ وقتی ما توق منی امام علی علیه السلام که در زمان خود زندگی میکرد و او مظلومیت را که او دید انسان واقعا برای مظلومیت مولا علی علیه السلام باید گریه کنه، خون باید گریه کنه. مردم که از رحمت خدا ناامید شد کد امام وقت خود چیکار مونن، کد امام علی علیه السلام چیکار مونه. وقتی سلمان فارسی در مدائن از دنیا موره عزیزانی من، امام علی علیه السلام طی الارض مونه در مدائن موره. قبل از اینکه امام علی علیه السلام باید سلمان فارسی غلام خورمگه که مرا غسل و کفن او کس میده که رسول خدا را غسل و کفن داده. مگه ای سلمان فارسی رسول خدا را خو علی که است غسل کفن داد. امام علی علیه السلام که چند نفرار طی الارض مونه و یک تصرفی مونه در وجود بعضی از افرادها ماین در مدائن. سلمان فارسی را که سلمان فارسی میگن سلمان فارسی از دنیا رفته. سلمان فارسی را درو کفن میده. سلمان فارسی چی مای خواز مونه طرفی مولا علی علیه السلام یک لبخندی میزنه. مولا علی علیه السلام شاید گریه کده باشه میگه سلمان برو سلامی از مرا رسول خدا را بیدی که امت تو کد از ما بسیار کسته ناانصافیه کدک. امت حضرت زهرا سلام علیها که از دنیا موره اونجا امام علی علیه السلام مگه پدر گرامی خوب بگی که امت کسته کد از من ناانصافی کد، ظلم کد. چرا یک نفر در این درجه میرسه که امام علی علیه السلام و یک معاشره در جای میرسه که امام درو گیله مونه، امام درو از ناانصافی های از ظلم های از درو نزد رسول خدا صلی الله علیه و سلم شکایت مونه. زن من برادران من به خاطر از اینکه مردم او زمان گناه به گناه کردن تاریکی قلب خور که تاریک شده بود، ظلمت چیر در بر گرفته بود، او را در طرف پاک شدویشی توجه نکردن، در مقابل امام وقت خود قرار گرفت. اقدر مولای از مو مظلوم بود از خاطر امزی افرادها و امت رسول خدا که وقتی در خانه مایا حضرت زهرا سلام علیها میگه که علی میشنوم که مردم تو را سلام نمونه. گفته ای زهرا مردم که کجا مر سلام نمونه، ما مردم را که سلام مونم مردم حتی جواب از مرا نمیده. شما مظلومیت علی علیه السلام را توقین که چندین سال قبر مبارک شید، تا زمان مامون الرشید بازیا مگه، تا زمان متوکل عباسی مگه، حتی قبر حضرت مولا علیه السلام مخفی بود. چرا زنی من سوچ کردیم؟ ما شما سوچ کردیم شیمر که شیمر جور مشنه اونای اسباب های دیگهش یک طرف، علت های دیگهش یک طرف. کلانترین گناهی که شیمر مبتلا بود ای بود که گفت ما امام را کشتم دیگه، ما فارغم، ما از بین رفتم. ما شما نباید این حالت ما بین پیدا شونه، ما شما نباید حالت ناامیدی پیدا شونه. امیدوارم عزیزانی من، شما جوانهای عزیز که امروز گوش کردین، شما سروران عزیز که برنامه را انعقاد کردین، در این ماه مبارک رمضان، در این شبهای قدر که در پیش است و باید ما درک کنی، اما حالت پشیمانی را ما بین خود پیدا کنیم، حالت خجالتی را ما بین خود پیدا کنیم، حالت تضرر را ما بین خود پیدا کنیم. لازم نیه که بوغ زده گریه کنه انسان. فقط حالت انسان ما بینش پیدا شونه، فقط ما بینش یک تصمیم و یک اراده پیدا شونه که ما دیگه گناه نمونم. خدایا تو مرا ببخشو و مرا در حالی از خود ما واگذار نکو. اللهم لا تکلنی الی نفسی طرفت عین ابدا. خدایا مرا یک لحظه هم در حالی از خود ما واگذار نکو، مرا در گناه ها کسته واگذار نکو که ما گناه پی گناه کنم و از رحمت از تو ما دور شونم، از لطفی از تو ما دور شونم. پروردگار عالم به حق محمد و آل محمد توفیق بده که در این ماه مبارک رمضان
رحمت الهی، لطف الهی شامل حال یزموشونه و برکاتی که به اهل بیت علیهم السلام در شبها نازل کردی، به اولیاء خود نازل مونی، بریز مو هم نازل کو. او معرفت های و زلال آب زلال از معرفت را که اولیاء خود در شبها در میدی، یکی از قطره های از نامورم بیدی پروردگار عالم مهرم بیدی. او بینش و او فکری که به اولیاء خود ده، او سمت و دایرکشنی را که به اولیاء خود ده نسبت به از خود خو او را به ازمو هم بیدی. دین ازمو دین کیفیت است، دین ازمو دین کوالیتی است، کوانتیتی نیست. کیفیت را باید طرفش توجه بدیم. خدایا به حق محمد و آل محمد اونایی که اولاد ندارن، اولاد نرین صالحه عنایت بفرما. خواهرایی که التماس دعا کردن پروردگار عالم به حق محمد و آل محمد، حاجاتشان را برآورده خیر بفرما. مریضان اسلام، مریضای مد نظر، بسیاری از افرادها که مریض هستند التماس دعا کرده، خدای اونها را شفا عنایت بفرما. شهدای عزیز و درجاتش عالی است، عالی تر بفرما. به شهدای کربلا محشور بفرما. خدایا درک و معرفت شبهای ماه مبارک رمضان را، مخصوصا شبهای قدر را که به اولیاء از خود ده به ازمو هم خدایا توفیق مور بده. پروردگار عالم به حق محمد و آل محمد امام زمان را از مو راضی و شاد بفرما. خدایا فکر و بینش و تفکر زیر مور بده که مو امام زمان را همیشه حاضر و ناظر که است برای اعمال از خود، برای زندگی از خود مو بدانیم. پروردگار عالم اتحاد و اتفاق را بین مؤمنین و مؤمنات زیاد بفرما. پروردگار به حق محمد و آل محمد اسیران ازمو، اسیرای بیگناه ازمو، مادرها، پدرها، دخترهایی که در ناله و فغان هستند، در غم هستند، خدایا به زودی زود اونها را رهایی بفرما. اونهایی که قرضدار هستند، قرض مقروضین را از خزانه غیبیت ادا بفرما. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ان شاء الله تعالی در شبهای قدر با اعمال شب قدر و اعمال مخصوص قرآن و مصائب مولا علی علیه السلام خدمت شما عزیزان بنده حقیر و آقای ابن الحسن حاضر مشنیم. شما را به خدای متعال می سپارم. یک دفعه دیگه هم السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.